دوستی دلشوره نداره. تو دوست منی، دلت آروم. پس خیلی خوب، اگه که بر نگردی میام تا روستاتون رو باهات دعوا میکنم. قبوله. دنیا میں کیا باقی رہا. همین الان باید این رابطه رو با جمال تموم کنم. چون شماها دیر اومدین هوری. فکر میکنم تا الان جمال نشسته توی قطاری که میری دوستش. دلم میخواد اونو از صمیم قلب مال خودم بکنم. برای همین اگه همین امروز عقد کنیم، ولی با شرایطی که پدرت داره نمیتونه آسیب دیگه ای رو تحمل کنه. هوری درست نیست الان بری اونجا. نیوشا واسه مهم نیست باشه. تو یه بهونه جور کن دیگه. مگه دیوونه شدی؟ نیوشا تو متوجه نیستی. من همین الان باید این رابطه رو با جمال تموم کنم. شامیر از وقتی برگشتی همش داره منو نگاه میکنه. وقتی نگاه میکنی یاد اون گناهی میافتم که تو درست میگی، ولی ما نمیتونیم این وقت شب از خونه بریم بیرون دختر جون. مگه ندیدی وقتی خاله شنید قرار بوده واسه شام بیام چشماش پر از سوال شد. بعدشم با اینکه الکی وانمود کردم ناراحت شدم اومدنم اینجا شک برانگیز بود. نیوشا خواهش میکنم. پوری هر کاری میخوای بکنی باید تا صبح براش صبر کنی دختر. نیوشا اگه بهونه بیارم که میخوام از خونتون کتاب بیارم چی؟ هر بهانه‌ای هم که بیاری هوری، الان نمیتونیم خودمونو به جمال برسونیم عزیزم، چون که اون بیمارستانی که مریم توش کار میکنه خیلی دوره. بعدش هم شیفت مریم صبحه. من فردا به بهانه دانشگاه رفتن میام دنبال تو میبرمت. هوری، نیوشا، شما اینجا چیکار میکنی؟ مامان ما داشتیم خاله فردا صبح قراره تو دانشگاه با دوستام همو ببینیم. منم داشتم هوری رو راضی میکردم با همون بیاد. بابات و شاهمیر منتظرن بیاین چایی بخوریم. حرفاتونو بیاین داخل بزنین. نه خاله من میرم. فردا صبح حاضر باش خب؟ فعلا خدافظ خاله. بریم داخل. بچه ما دوتا بدون شما چاییمونو خوردیم. خوب کردین، منم الان میلم نمیبره. شما چی پس؟ معلومه که میخورم. کنار شاهمیر. نیوشا کجاست؟ نیوشا رفت. اینقدر زود رفت چرا؟ بله یه سر عجله داشت بره خونه دیگه رفت. منم میرم تو اتاقم بابا. آره حتما خسته یه راهی. برو استراحت کن. شب بخیر بابا. شب بخیر. خب عمو جان، منم دیگه برم. اون طرف منتظر منن. کجا میخوای بری؟ هوری بهتون نگفت؟ نه هوری چیزی بهمون نگفته. مادر جان که میگفت چند روزی و پیش ما میمونی. بله زنمو، ولی آخه میدونین من چند روزی پیش دوستان میمونم. خونه دوستات چرا؟ یعنی دوست نداری پیش ما بمونی؟ نه عمو جان، اصلا اینطور نیست. پس مشکل چیه؟
خب گفتم اگه اینجا بمونم شما کلی به زحمت میافتین. پس هوری رو هم با خودت ببر. بله؟ آره دیگه. همونطور که هوری دخترمونه تو هم پسرمونی. این خونه هر قدر برای هوری است برای تو هم هست. بله میدونم عمو جان. بازم با اینکه خونه خودته میخوای بری پیش دوستات بمونی؟ زنم و شما ناراحت نشین. دفعه دیگه که اومدم پیش خودتون میمونم. پسرم تو جایی نمیری، همینجا میمونی. عمو جان من به دوستام قول دادم، حتما الان منتظر منن. زنگ بزن خبر بده. ما نمیتونیم اجازه بدیم بری. واقعا شرمنده. مامان بابات اجازه ندادن برم. خوب کردن. منم واسم یه جوری بود که اینطوری میخواستی بری. ببینمت. تو دراز بکش، حتما خیلی خسته شدی. خب تو الان داره کجا میری؟ من یه لحظه میرم پیش مامانم. تو بخوا. هوری اینجا چی کار میکنی؟ هیچی مامان، فقط خوابم نمی برد. اومدم اینجا هوا بخورم. آخه گفتی داری میری بخوابی و خیلی خسته شدی دخترم. مامان شما که میدونی جام که عوض میشه به این راحتی خوابم نمیبره دیگه. تو هم میدونی که وقتی صدا توش لرزش باشه من خوابم نمیبره. نه اینجا برای تو جدیده، نه تو برای من غریبه ای. راستشو بگو ببینم چی شده. هیچی نشده مامان، شما الکی نگرانی دیگه. هوری من مادرتم. هر طور که باشم دلم میخواد تو خونت خوش و خرم باشی. ولی اینطوری که دارم میبینم
انگار یه چیزی درست نیست. از وقتی اومدی یک کلمه هم با شاهمیر حرف نزدی. سر غذا هم هیچ کاری بهش نداشتی. بعدش هم که میخواست بره پیش دوستش بمونه هیچی بهش نگفتی. مامان برای چی چیزی بگم؟ اون به میل خودش میخواست بره. نیوشا هم اومده بود منو ببینه. همین دیگه. نیوشا دوست بچگیای توه. ولی هیچ وقت ندیدم یهو موقع شام بیاد خونمون. بعد یهو امروز اومدش اینجا. تو رو تنها گیر آورد و باهات پچ پچ میکرد. اینا معنیش چیه؟ مامان اگه میخوای همینجوری منو نگه داری عین بازپرسا و هی سوال پشت سوال بپرسی بدون هیچ جرمی، به نظرم مجرم میام. واسه همین بهتره خیلی فکر نکنی. همه چی خوبه. امیدوارم که همه چی واقعا نرمال باشه. من که هیچی. ولی با شرایطی که پدرت داره نمیتونه آسیب دیگه ای رو تحمل کنه. اگه اینطوری فکر میکنی خب فکر کن. جمال الان نمیتونه شماها رو ببینه. چرا؟ چون شماها دیر اومدین هوری. فکر میکنم تا الان جمال نشسته توی قطاری که میره روستاش. داره میره روستا؟ آره. اگه جنابالی از همون اول میگفتی یه جوری اونو تو را نگهش میداشتیم. اگه به هم فرصت میدادین خب میگفتم. نگران نباش هوری. جمال برای چند روز رفته. مریم چند روز که هیچی، من چند ساعتم نمیتونم. جمال اینو بگیر تو را به کارت میاد. نمیخوامش. چرا نمیخوای جمال؟ اگه این باهات باشه راحت. گفتم که بهش نیازی ندارم. نیاز که داری، ولی شاید نمیخوای ارتباطی داشته باشی. مریم من بهت قول دادم، هم بر میگردم هم صحبت میکنیم. پس اینو بگو که کی برمیگردی؟ تو میگی دوست منی ولی عین دوستم نیستی. یعنی چی؟ دوستی دلشوره نداره.
تو دوست منی. دلت آرومه؟ پس خیلی خوب. اگه که بر نگردی میام تا روستاتون رو باهات دعوا میکنم. قبوله. قبوله. ولی اجازه میدی چند روز پیش مادرم بمونم؟ مراقب خودت باش. تو هم همینطور. خداحافظ. दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया मेरे अश्कों को भी रोना भया गया दिल में आग है ये कैसी तू लगा गया मेरे अश्कों को भी रोना भया गया दुनिया में क्या बाकी रहा ख्वाहिशें करे तू दिल लगी की सुन साया तेरे इश्क दिया खरा मंदियां ओ सुन रे ओ दिल जले काहे को तेरा मन करे ये दुनिया तेरे पीछे ही चले लौटे ना पल वो जो ये सारे गुजर गए शिकवे सारे दिल से क्यों करे कोई हो करम जिए फिर से हम मिले कोई भी ना से तुम सुन साया तेरे इश्क दिया खरा सुन साया तेरे इश्क दिया खरा मंगियां شما کجا؟ اینجا کجا؟ ببخشید جمال هست؟ بفرمایید. بشینید. نه ممنون. جمال کجاست؟ تو که برای همیشه از زندگیش بیرون رفته بودی هوری. پس واسه چی میخوای دوباره ببینیش؟ میخوام واسه آخرین بار ببینمش.
تو عشق دیدار آخری نداریم هوری. حالا تو چرا ناراحتی؟ این مشکل جمال و هوریه. تو چرا دخالت میکنی؟ دارم با هوری حرف میزنم. ببین مریم، من خیلی عجله دارم. خواهشاً جمالو صدا کن. اون اینجا زندگی میکنه با تو؟ خب به نظرم نباید برای تو هیچ فرقی بکنه. واقعاً برام فرقی نداره. به جمالم کاری ندارم. فقط یه کار واجب داشتم، برای همین پرسیدم. بچه پول داره چه فرقی براشون میکنه؟ دل کسی بشکنه یا صبرش لبریز بشه؟ برای اینکه اونا آدما رو اسباب بازی میدونن دیگه. یکیش که شکست یه جدیدترش میاد. ولی ما فقیرا، ماها از اسباب بازیای گلیمون هم این عزیزامون نگهداری میکنیم. خیلی خوبم میدونیم دل شکوندن چه دردی داره. آدم پولدار باشه یا بی پول، اگه فقط دل داشته باشه درد و احساس میکنی. توی عشق حال من با جمال فرقی نداره، فقط شرایطمون فرق داره. همونطور که به جز من چیزی واسه از دست دادن نداری، همونطور منم راهی جز از دست دادنش ندارم. پس برای چی اومدی ببینیش؟ تموم کردن رابطه. تو که رابطه‌تو قطع کردی. بله، ولی این دوتا هنوز طلاق نگرفتن ها. ولی وقتی هوری اومد جمالو ببینه، خودش گفته بود که طلاق نمیخواد برای اینکه شرایطی. مادام، خودم از همه چی خبر دارم. تو فقط اینو بگو که جمال کجاست. اگه بیاریش اینجا خیلی خوشحالمون میکنی. چون اینجوری هوری هم از جمال طلاق میگیره و برای همیشه از زندگیش میره بیرون. فهمیدی جونم؟ جمالم دیگه میشه برای خودت. اگه اینطوری فکر میکنی، خب فکر کن. جمال الان نمیتونه شماها رو ببینه. چرا؟ چون شماها دیر اومدین هوری. فکر میکنم تا الان جمال نشسته توی قطاری که میره روستاش. داره میره روستا؟ آره. اگه جنابالی از همون اول میگفتی یه جوری اونو تو را نگهش میداشتیم. اگه به هم فرصت میدادین خب میگفتم. نگران نباش هوری. جمال برای چند روز رفته. مریم چند روز که هیچی، من چند ساعتم نمیتونم. با قطار ساعت چند میره؟ ساعت 12. هوری هنوز 1 ربع تا 12 مونده. میتونیم بریم جلوشو بگیریم. اما همش 1 ربع. تو شماره جمالو به هم بده. جمال که گوشی نداره. چی؟ یعنی یه گوشی هم نداره؟ نیوشا حالا چی کار کنیم؟ تو با من بیا. آخه من بریم دیگه. قطار تا لحظاتی دیگر حرکت می‌کند. از مسافرین محترم تقاضا می‌شود هرچه سریعتر در واگن مورد نظر سوار شوند. شما دوتا یه بار عقد کردید آخه. این عقد دوباره دیگه چه صیغه‌ایه؟ من که گفتم هوری فکر میکنه اون موقع مجبوری باش عقد کردم. برای همین از لحاظ شرعی درست نیست. تو چی میگی؟ هوری درست میگه رفیق.
من اون موقع ازدواجمونو واقعا از ته دل قبول نداشتم. یعنی خودتم بعدت نمیاد دوباره دوماد بشی؟ نه خیر، دلم میخواد اونو از صمیم قلب مال خودم بکنم. برای همین اگه همین امروز عقد کنیم. داری بهم میخندی؟ خب چی کار کنم؟ میخوای زن خودتو دوباره عقد کنی؟ خب دارم به خریتت میخندم. خیلی خوب باشه، بخند، روده برشو، این مشکل رو خودم حل میکنم. وایسا ببین، میخوای با یه دختر چند بار عقد کنی؟ من تعجب نکنم. آخه میگن مردا فقط 4 تا فرصت دارن. کمکم میکنی یا نه؟ کمک میکنم. ببین، اگه میخوای عقد کنی خب با یه دختر دیگه عقد کن. مگه دختر برات کمه؟ ببین مازیار، میدونم 1000 تا گزینه دیگه هم واسم هست، ولی از همون روزی که هوری رو دیدم، از وقتی که شناختمش، فقط اونو برای خودم میخوام. کسی دیگه به چشمم نمیاد. من شرمندتم. شوخی میکردم. فکر نمیکردم در مورد زن داداش انقدر جدی باشی. بیا، امروز شماها دوباره عقد میکنید از ته دل. بیا. لطفاً توجه فرمایید. از مسافر محترم قطار KPJ کراچی آقای جمال الدین عبدالله درخواست می شود فوراً به پذیرش مراجعه فرمایند. آقا جان الو، نمیشنوه. لطفاً توجه بفرمایید. از مسافر محترم قطار KPJ کراچی آقای جمال الدین عبدالله درخواست می شود فوراً به پذیرش مراجعه فرمایند. بله خانم، به خدمتتون گفتم که اگه شخصی به نام جمال الدین به دفتر ما مراجعه کنه اون موقع نگهش میداریم. نه خیر، هنوز کسی مراجعه نکرده. بله، نه خیر، نمیشه قطار رو نگه داشت. چی گفتین؟ سعی میکنم درک کنم، اما خانم شما سعی کنید درک کنید. به خاطر مشکلات ریز و درشت بقیه نمیشه یه قطار رو نگه داشت خانم جان. آخه مگه میشه نگهش داشت؟ چطور؟ چی شد؟ گوشی رو قطع کرد. خب دوباره بگیرش. الو، ببینین آقا، این یه مشکل عادی و خانوادگی نیست. شما شاید حرف منو متوجه نمیشین. من حاضرم جریمه‌اش رو هم پرداخت کنم، شما فقط یه ربع قطار رو نگه دارین. الو، بازم گوشی رو قطع کرد. یه آدم بیشعور بیادب اونجا نشسته. تو نگران نباش، میرسیم. تا جایی که من میدونم تا حالا هیچ قطاری از اینجا سر وقت حرکت نکرده. اینم نمیره. خب آقا شوکت، لطفاً تندتر بریم.
اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.